اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، در دنیای امروز گروه ها، پارتی ها رکن اصلی یک معاشره ده حساب مایه، چرا که حالات، شرایط زمان و مکان و نیازهای انسان ها ایره تقاضا مونه که تنظیم ها و پارتی ها جور شونه. لذا شما می‌گرین که در دنیا بالخصوص در پاکستان و بالاخص در کویته مختلف پارتیز جور شده یا جور شده رئیس ده. این پارتی ها و تنظیم ها هر کدامش از خود خو اغراض و مقاصد داره و برای ازی که اغراض و مقاصد خو پیش ببره شب و روز برای ازی اهداف خو و مقاصد خو کار مونن. عزیزان محترم، بعضی اوقات البته ایرم باید بگم که شب و روز کار کردو بی‌معنا و بی‌فایده است، چرا که شب و روز کار کردو او تایم فایده و مفید است که خارجه و داخله پالیسیشی منظم و مطابق حالات و زمان باشه. پالیسی جور کردو از خود خو شرایط داره و وقتی که شرایط رعایت نموشنه شکست مقدری از او پارتی یا یک قوم جور میشه. لذا ما میخواهیم که در این ویدیو یک چند علتهای شکست های یک قوم یا یک ملت یا حتی یک پارتی را بیان کنم. البته هر کس میتونه از یک خاص انگل، از یک خاص زاویه تحلیل خود درباره شکست ها بیان کنه. لذا ممکنه که تحلیل ها در این سلسله فرق هم کسته کنه. نکته ای که در ابتدا باید گفته شونه ای است که هر قوم و ملت یا یک پارتی که در یکو مسئله اجتماعی یا سیاسی یا سرنوشت ساز مسئله شکست دوچار میشه، باید بعد از شکست اسباب و علتهای شکست را بررسی کنن که چی اسباب و علتها بود که ما در فلان مسئله یا مثلا در انتخابات شکست خوردیم. عزیزان محترم، دویمه نکته که ضروری معلوم میشه و باید در اسباب شکست مورد توجه قرار بگیره ای است که باید دقت شونه که او پروگرامز که جور شده بود آیا او مطابق زمان و مکان بوده یا نه، آیا مطابق شرایط زمان و مکان بوده یا نه، آیا خدا نخواسته تخنه بوده که هنشند پالیسی جور کده در او زمان، چرا که بسیاری اوقات پالیسی یا پروگرامز که جور مشنه مطابق حالات و شرایط زمان و مکان نیست، پس شکست مقدری از او پارتی یا یک قوم یا یک ملت مشنه. سیمنه نکته درباره کارکنهای یک پارتی است که چی قصد در دوران یک ایونتس دیوتی خو صحیح انجام دادن. باید سینیر افراد پارتی بشنن و توخ کنن که آیا کارکنها وظایف خو یا دیوتیز خو صحیح انجام دادن یا نه در او زمان، چرا که بعضی اوقات در یک پارتی فرصت طلب افراد برای ازی که در مفادات و منافع شخصی خو برسه دیگه اراکین یا منبرها را درست کار کدو نمیله. یعنی چون در یک پارتی یا منی یک قوم افراد دلسوز از یک طرف موجود است، لیکن از او طرف فرصت طلب افراد و همیشه ایره کوشش مونن که افراد دلسوز پیش نره یا اونها را کار کدو نمیله. به عبارت دیگر یک خاص مافیا منی یک پارتی یا منی یک قوم جای میگیره که از خاطری از اون مافیا پارتی شکست متحمل میشه و در تاریخ هم مومنگانی از گرامی چیز بسیار واضح بوده که افراد فرصت طلب یا منافق، البته منافق اصغر، کارهایی را انجام میدادن که یک قوم یا یک پارتی اونجا شکست بخوره. نکته دیگه ای که باید بررسیش نه ای است که معمولا پارتی از خود یک خاص نعره و سلوگان را در دوران یک ایونتس میزنه یا در دوران مثلا انتخابات یک خاص پالیسی یا پروگرام را پیش عوام پیش مونه. طبیعی است که در مسائل پیچیده اجتماعی و سیاسی و خصوصا مسئله انتخابات مخالفین بریزی نارها و پروگرامز تنقید مونه و این تنقید منی از ذهن مردم یا از ذهن عام افراد هم رسوخ مونه. اگر این پارتی یا یک سربراهان از این پارتی یا کارکنهای از این پارتی به موقع معقول جواب دادن یا جواب داده تنیستن در زمان خوب بسیار خوب، ورنه اگر کوتاهی کرد دیگه شکست دوچار میشنه. یک نکته بسیار مهم که معمولا پارتی ها چرا شکست مخوره یا حتی یک قوم در سطح کلان چطور شکست مخوره، او است زنی من که قرآن میگه و شاورهم فی الامر فاذا عزمت فتوکل علی الله. مشوره بسیار ضروریه. اگر من پارتی
مشوره نبود، اگر من یک پارتی همدلی نبود، اگر من یک پارتی یک دیگه خو رایشی را رایشی را و نظرات یک دیگه خو را توجه نکردن و گوش نکردن و ممکنه چون که در یک پارتی بعض اوقات تا رای داده میشه که سینیر نیه، یک فرد جونیور ما او مشوره میده، لیکن مطابق حالات است، مطابق شرایط است و منطقیه، لاجیکلی درو دلیل پیش مونه، آرگومنتس پیش مونه. اگر اونجی یگو افرادی از پارتی که سینیر ممکنه سینیر باشه، اونجا اگر گبر گوش نکد و پافشاری کد برای امزی گبی از خود خو، لذا آگاه باشین که اونجا می پارتی شکست که است در مقدر شی هسته. در آخر عزیزان محترم 3 نکته مهم برای کامیابی یک قوم و ملت یا پارتی میخوایم بیان کنم. اولین نکته که برای کامیابی یک قوم یا ملت بسیار ضروری است او وجود یک رهبر دانا، هوشیار، عالم به مسائل سیاسی منطقه خو که چی مسائل درو رونما مشنه و راه حل چی است و پروگرام د بریزنا چی داره. البته شرایط و خصوصیات یک رهبر دانا و خوب باید جداگانه مطالب بیان شنه که انشالله گو وقت خدمت شما بیان منم. لذا اولین نکته برای کامیابی یک قوم و ملت و حتی یک پارتی لیدر است که باید لیدر داشته باشه. دوم چیزی که ضروری است او وجود افراد مخلص است که یک قوم و ملت باید افراد مخلص داشته باشه، یا یک پارتی، یک تحریک یا یک تنظیم افراد مخلص داشته باشه که در کنار رهبر خو کار کنه و اطاعت از رهبر خو داشته باشه. تاریخ گواه است که امامان معصوم بهترین لیدرها در زمان خو بودن، لیکن افراد مخلص و متعبد در زمان موجود نبود و بظاهر امامان معصوم علیه السلام یزمو که باید او تر حکومت قایم مکدن یا او تر کار مکدن بظاهر نتنستن. لذا یک وقت لیدر موجود است، افراد موجود نیه، یک وقت افراد موجود است لیکن لیدر موجود نیه. پس باید قوم و ملت یا پارتی دو ای اهم چیز را هم مد نظر داشته باشه. سومین نکته که به طور کلی بسیار ضروری است ایه که بسیاری اوقات لیدر موجوده، افراد مخلص هم موجوده، لیکن برنامه و پروگرام پیشینی است. اگر پروگرام نبود از زن من هیچ کار نمیتونه، اگر خارجه و داخله پالیسی نداشت هیچ کار نمیتونه. لذا 3 چیز برای یک کامیابی قوم و ملت و یک پارتی بسیار ضروریه: 1 لیدر، 2 افراد با وفا و مخلص و 3 پروگرام. انشالله اگر مناسب وقت ملاو شد درباره خصوصیات یک لیدر خوب از منظر اهل بیت و قرآن مطالب پیش منم و امیتر خصوصیات افراد مخلص که کنار یک لیدر کار منن چی است و اورم بیان منم و از تمام کده مهمتر پروگرام و برنامه ریزی چی شرایط داره اورم در خدمت شما عزیزان محترم عرض منم. ویدیو را شیر ضرور کنین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.